آقا دانش با سمیرا خانم به ایران آمدند. به ایران خوش آمدم. मैं सुमेरा अनवर खान हूँ और ये दानिश खान मेरे शौहर हैं। हमारी शादी हाल ही में हुई है। दानिश टीवी प्रोड्यूसर है। वो ईरान के बारे में एक डॉक्यूमेंट्री फिल्म बनाना चाहते हैं, लेकिन उनको पहले फारसी सीखनी होगी और इस काम में मैं उनकी मदद करने वाली हूँ। मैंने फारसी अदब में तेहरान यूनिवर्सिटी से ग्रेजुएशन किया है। ईरान पहुंचकर मेरी क्लासमेट ने हमारा इस्तकबाल किया। بزرگ، کوچک، بلند، کوتاه، کهنه، نو، تاریک، روشن، پیر، جوان، خندان، گریان، باریک، پهن، درشت، ریز، خوشحال، ناراحت، سیاه، سفید، آبی، قرمز، سبز، زرد، صورتی، بنفش، نارنجی، قهوه‌ای، خب آقا دانش، نظرت راجع به اینجا چیه؟ पूछ रहे हैं कि इस जगह के बारे में आपकी क्या राय है। हाँ, यहाँ बहुत अच्छी जगह है और बहुत खूबसूरत है. نه دیگه آقا دانش، اگه قصد داری فارسی یاد بگیری باید فارسی حرف بزنی. باید صحبت کنید و صحبت کنید تا فارسی یاد بگیرید. بله چشم. اینجا خوب است. اینجا خوب و زیبا است. آفرین آقا دانش، اینجا خیلی زیباست. بله اینجا خیلی خیلی زیبا است. البته یه نکته رو عرض کنم، این خیلی خوبه که آقا دانش تصمیم دارن از این به بعد فارسی صحبت کنن. بابا من خیلی گشنمه. اجازه بدین زحمت این کار آقا دانش بکشن. कह रहे हैं कि अब ये काम आप करेंगे। بله چشم.
سفارش غذا یعنی سفارش غذا खाने का ऑर्डर अब खाने का ऑर्डर आप देंगे براه کرم. خیلی خوب، اول تمرین میکنیم. شما سفارش غذا میدید لطفاً؟ بله. شما چی میل دارین؟ من زرشک پلو با مرغ میخواهم. من چلو خورشت قیمه میخواهم. من چلو کباب کوبیده دوست دارم. من خوراک جوجه کباب لطفا. من چلو خورش قورمه سبزی دوست دارم لطفاً. لطفاً یک پرس خورشت فسنجان، یک پرس خورشت قیمه، یک پرس زرشک پلو با مرغ، یک پرس چلو کباب کوبیده و یک پرس خوراک جوجه و یک پرس خورشت قرمه سبزی بیاورید لطفاً. ماست، سالاد، ترشی، زیتون پرورده، سبزی خوردن، نوشابه، دوغ. شما چی میل دارید؟ برای من زیتون لطفاً. ماست، سالاد، سبزی خوردن. من ماست دوست دارم. ماست لطفا. سلاد و دوغ لطفاً. لطفاً 4 تا ماست، 3 تا سالاد، سبزی خوردن، 3 تا زیتون پرورده و 7 عدد دوغ بیاورید. بفرمایید چی میل دارین؟ یک پرس زرشک پلو با مرغ، یک پرس خورشت کیمه و یک پرس کباب کوبیده و یک پرس خوراک جوجه و یک پرس خورش قورمه سبزی. ببخشید چون که دیر اومدین فقط چلو کباب کوبیده داریم. ये कह रहे हैं क्योंकि हम यहाँ देर में आए हैं इसीलिए सिर्फ सीख कबाब चावल के साथ है. 7 پرس چلو کباب کوبیده و 7 تا دوغ لطفاً. بله چشم حتما. خیلی ممنون. دستتون در نکنه، میگم راه افتادی یا دانش. آفرین خوب بود. خیلی عالی. دختر زیبا. کتاب آبی. مرد بیمار. اتاق تمیز. لباس کثیف. مرد قوی. لیوان پر. ماشین قرمز. خیلی روز خوبی بوده و به ما خیلی خوش گذشت. صبح که رفتیم کتاب فروشی و مجموعه سعدآباد، الان هم که تو کو هستیم. اینا همش به خاطر حضور شما 2 نفره. واقعا ازتون ممنونم. خواهش میکنم پدر جان، ما از شما خیلی ممنونیم. شما لطف کردین به خاطر ما کارتون رو تعطیل کردین. الان هم که با ما همراه شدید. مهمان نوازی یکی از خصلت‌های بارز ایرانی هست. عزیزم جی आप लोग काफी मेहमान नवाज हैं. فارسی میگه شما خیلی مهمان نواز و مهمان دوست هستید. شما خیلی مهمان نواز و مهمان دوست هستید. خواهش میکنم. مهمون حبیب خداست. ما هم دوستان خدا رو همراهی میکنیم. خیلی ممنون مادر جان، شما خیلی لطف دارید به ما. خب آقا دانش امروز صبح چی یاد گرفتیم؟ पूछ रहे हैं कि सुबह हमने कौन सा सबक पढ़ा था. صفتها و رنگها. آفرین
عمو دانش. یعنی شب اینجا میخوای آموزش زبان فارسی بدی؟ اگه شما دستور بدید نه. اتفاقا به نظر من اینجا خیلی جای قشنگیه، خیلی زیباست و البته بهترین جا برای آموزش زبان فارسی. بله درسته، منم موافقم. بابا منم موافقم. البته اگه بقیه مشکل ندارم منم حرفی ندارم. ببینید در ادامه صفت‌های ساده میخوایم صفت‌های تفضیلی و عالی رو یاد بگیریم. صفت تفضیلی یعنی صفت تفصیلی बनाने के लिए صفت के आखिर में थर का इजाफा किया जाता है. در ادامه برای ساختن صفت تفضیلی کافیه که به آخر صفت‌های ساده تر اضافه کنیم. مثل چی؟ خوب، خوبتر، بد، بدتر، زشت، زشتتر، زیبا، زیباتر، بزرگ، بزرگتر، کوچک، کوچکتر و مانند اینها. قوی، قویتر، ضعیف، ضعیفتر، تمیز، تمیزتر، پر، پرتر، خالی، خالیتر. بلند، بلندتر، کوتاه، کوتاهتر، تاریک، تاریکتر، روشن، روشنتر، پیر، پیرتر، جوان، جوانتر. بله، یا مثلا گران، گرانتر، ارزان، ارزانتر، گرسنه، گرسنه تر، سیر، سیرتر، باریک، باریکتر، سالم سالمتر، بیمار بیمارتر، تلخ تلختر، شیرین شیرینتر، خوشحال خوشحالتر، ناراحت ناراحتتر، باهوش باهوشتر، تشنه تشنه‌تر، سیاه سیاهتر، سفید سفیدتر. اما اینو عرض کنم کاربرد صفات تفضیلی مثل این که بگیم آقا دانش از من باهوشتر است. این کوه از آن کوه بلندتر است. سوگل از پریناز گرسنه تر است. ماشین ما از تاکسی ها تمیزتر است. لباس من از لباس شما زیباتر است. من از شما سالمتر هستم. شما از من جوانتر هستید. قیمت هواپیما از اتومبیل گرانتر است. یا قیمت اتومبیل از هواپیما ارزانتر است. صفت تفصیلی जिसके आखिर में तर का इजाफा किया जाता है, जैसे कवि कवितर, ज़ीबा ज़ीबातर, शुजा शुजातर. آفرین. اما صفت عالی، صفت عالی سمیرا خانم یعنی जब एक चीज़ या कई चीज़ दूसरे बाकी चीज़ों से बड़ी या अफजल हो तो उसे बयान करने के लिए सिफत आली का इस्तेमाल किया जाता है. برای ساختن صفت عالی کافیه که به آخر صفت‌های ساده ترین رو اضافه کنیم. مثل چی؟ باهوش باهوشترین، زیبا زیباترین، بزرگ بزرگترین، روشن روشنترین، تاریک تاریکترین، جوان جوانترین، پیر پیرترین، کثیف کثیفترین، بلند بلندترین، کوتاه کوتاهترین، قوی قوی ترین، بزرگ بزرگترین، کوچک کوچکترین، تلخ تلخ ترین، شیرین شیرین ترین، بیمار بیمار ترین،
سالم سالم ترین. گران گرانترین، ارزان ارزانترین، پهن پهنترین، باریک باریکترین، ضعیف ضعیفترین. من قوی ترین هستم. پدر جوانترین پدران است. یا این کوه بلندترین است. تهران بزرگترین شهر ایران است. یا بهتر بگم تهران از بزرگترین شهرهای ایران است. تو قوی ترین مردان هستی. قله دماوند بلندترین قله ایران است. بزرگ بزرگتر بزرگترین، کوچک کوچکتر کوچکترین، زیبا زیباتر زیباترین، سالم سالمتر سالمترین، شیرین شیرینتر شیرینترین. صفت بزرگ، صفت تفضیلی بزرگتر، صفت عالی بزرگترین، قوی قویتر قویترین، پیر پیرتر پیرترین، جوان جوانتر جوانترین، خوشمزه خوشمزه تر خوشمزه ترین. صفت تفضیلی बनाने के लिए صفت के आखिर में थर का इजाफा किया जाता है और صفت आली बनाने के लिए صفت के आखिर में थरीन का इजाफा किया जाता है. حالا نوبت آقا دانش. صفت بله. صفت تفصیلی، صفت عالی، صفت زیبا، صفت تفصیلی زیباتر، صفت عالی زیباترین، کوچک کوچک کوچکتر کوچکترین، قوی قوی قویتر قویترین. من کوچکترین عضو خانواده هستم. अजीज़ा, सोगोल घर की सबसे छोटी रुकन है. सोगोल کوچکترین عضو خانواده است. عضو خانواده. سوگل کوچکترین عضو خانواده است. من باهوشترین دانشجو هستم. شما زیباترین دختر هست. نه عمو، شما زیباترین دختر هستی. تو زیباترین دختر هستی. شما زیباترین مادر هستی. تو زیباترین مرد هستی. خسته شدی یا؟ من که شما خسته شدی؟ آره خیلی. خیلی راه رفتیم. ولی هوا خیلی خوبه. خیلی. به سرمون خسته شده بیشتر. آره بابا خسته شدی؟ من گشنمم هست بدجور. پریناز جواب بده ببین چی؟ الو. سلام پریبرش جان، خوبی؟ سلام پریناز جان، خوبین؟ قربونت برم الحمدلله. کجایین شما؟ ببین ما تو رستوران پایین درکه ایم. خب پس همون رستوران باشیم، ما میایم پایین. آره ما میایم پایین، ما میایم پایین. آره ما میایم پایین. تو رستوران. خداحافظ. خداحافظ. काफी अच्छा मौसम سلام خوب هستی شما؟ سلام آقا جون، چطور شما؟
خیلی خوش آمدید. خوب هستی شما؟ سوگل سلام کردی؟ خیلی شما خوبی؟ خیلی خوش آمدید. خاله سلام کردی؟ سلام خاله. سلام عزیزم. سلام عمو. سلام سلام. سلام سوگل خانم خوشگله. آقا رو معرفی نمی‌کنی؟ بله حتما. دانش هستن همسر من. ما تازه ازدواج کردیم. برای ماه عسل اومدیم ایران. به به خوشحالم. خوب هستین شما؟ خوشبختم آقا دانش. حالتون خوبه؟ یادتی که قبل از دوران دانشجویی ازدواج کرده بود؟ آره یادمه. اینم پسرشونه ماشاءالله. ماشاءالله ماشاءالله. خوبی سهراب جان؟ عزیزم. البته من یه دختر دیگه هم دارم که اسمش سپیده است. اونم تقریبا همسن سهرابه ولی امروز با همون نیومده. آها. خدا انشالله حفظشون کنه. اتفاقا من به عروسم گفتم شام دعوتتون کنه بیاین خونه. البته اگه برنامه خاصی ندارید. نه خواهش میکنم، ما برنامه خاصی نداریم، در خدمتتون هستیم. نه البته ما مزاحم نمیشیم دیگه. نوبتی هم که باشه نوبت شما تشریف بیارین خونه ما. دخترم فرقی نمیکنه، خونه ما متعلق به شماست. تشریف بیارین خوشحال میشین. ممنونم، لطف دارین. شما ماشین خودتون اومدین؟ نه بابا تاکسی اومدیم. پس در خدمتتون هستیم. اگر به آخر صفتهای ساده تر و ترین اضافه کنیم، صفت تفضیلی و صفت عالی درست می شود. خوب، خوبتر، خوبترین. زیبا، زیباتر، زیباترین. زشت، زشتر، زشترین. کوچک، کوچکتر، کوچکترین. تمیز، تمیزتر، تمیزترین. بلند، بلندتر، بلندترین. بزرگ، بزرگتر، بزرگترین. شجاع، شجاعتر، شجاعترین. این کوه از آن کوه بلندتر است. سوگل از پریناز گرسنه تر است. من از شما سالمتر هستم. لباس من از لباس تو زیباتر است. قیمت بلیت هواپیما از قیمت بلیت قطار گرانتر است. تهران بزرگترین شهر ایران است. قله دماوند بلندترین قله ایران است. شما باهوشترین دانشجو هستید. سوگل کوچکترین عضو خانواده است.